سلام به همه دوستان برنامه نویس و برنامه نویس نشدن. امیدوارم که جور باشه. نه جور نیستین، خدای نکرده کد ما بیخی جور نیست. امروز میخوایم اپراتور در جاوا اسکریپت را یاد بگیریم، یعنی همون چیزایی که در مکتب خواندیم و همراه ما بوده. خب اول میرسیم به عملگرهای حسابی، یعنی همون چیزایی که گفتم براتون باز همراه ما بوده. جمع، تفریق، ضرب و تقسیم میباشه. خب ما اینجا سه تا وریبل تعریف کردیم. یکیش مساوی با 9 بوده، دیگیش مساوی با 2 و دیگیش هم مساوی با 5 بوده. اینجا هم یک کانسول دات لاگ تعریف کردیم که حالا پس سر تعریف کنیم. کانسول دات لاگ هیچ کار میکنه، نتیجه را در مرورگر ما نشان میده. پاس بزرگ شروع و نم 1 مثبت نم 2. همین سادگی. حالا چطور بفهمیم که در مرورگر ما نتیجه نشان میده؟ صفحه مرورگر خود ما میایم کنترل شیفت آی میزنیم و نتیجه رو برای ما نشان میده. نتیجه شده 11، یعنی نم 1 جمع نم 2 کردیم که 9 و 2 میشه 11. بریم سراغ بعدی. اگر این هم نفهمی دیگه تقصیر اصلی دست خودت است. نم سراغ بعدی نم 1 نان مثبت چیکار میکنه؟ یعنی یک عدد اضافه شد که بعدا میخونیم با این سر و کار زیاد داره. نم 2 منفی سیمیکولن یک عدد میگه کم شد، مثل پول ما و شما که کم شدن میگه متاسفانه. خب بریم سراغ بعدی که اساینمنت اپراتور می باشد. یعنی چی؟ حال مثال براتون لته نمبر مساوی به 200 مثلا فرض کنیم باشه 200 یک سیمیکولن و اینجا نمبر پس تعریف کنیم. نمبر مثبت مساوی با 10، یعنی هر بار داخل خودت به 10 روپیه یا 20 روپیه یا هر چندی که باشه به خود اضافه کرده برو همانطور. مثلا مثل زندگی که ما میریم کار میکنیم و اگر در جای کرای نشین باشیم پول پیدا میکنیم و پول پیدا کردگی ما رو پس به کرایه میتیم که نتیجه 0 میشه. حالا یک اینجا هم یک کانسول دات لاگ مساوی با نمبر و اتم میکنم. یعنی رفرش بزنیم که 210 شده. 200 جمع 10. خب بریم سراغ بعدی که کمپریزن اپراتور. شاید خود منم بفهمم که کمپریزن اون یعنی مقایسه. خب یک کنسول دات لاگ میزنیم. ببخشید کمپریزن نمیباشه، لاجیکال دیتا رو میخوانیم که منطقی، یعنی true و false. true درست، false غلط. کنسول دات لاگ پاس بزرگ و عدد 9 رو می نویسیم. 2 مساوی با دابل کوتیشن 9. 2 مساوی چی کار میکنه اینجا؟ نه مقدار تنها چک میکنه. حالا اینجا عکس میکنم، یک رفرش و بس کشیده. هم عدد باشه یا هر چیز دیگر باشه فرق نمیکنه. ترو می برای ما مثال میزنه. کنسول بریم سراغ بعدی. کنسول دات لاگ عدد 9 سه تا مساوی دبل کوتیشن 9. هیچ کار میکنه؟ جا ترو میکشه. چرا؟ اگر 3 مساوی بتیم ما اگر 3 مساوی بتیم هم مقدار چک میکنه هم همه چیز چک میکنه و بر ما پس فالز هم برمیگردونه. فرش بدونیم که فالز است.
حالا و یک چیز تفاوت دیگر که بگویم براتون دو مساوی این فقط آسان است، یعنی هر آن چیزی که داخلش قرار بگیره بر ما ترو میکشه و سه مساوی که است بر ما یک ذره سختگیر است، یعنی چی بر ما سخت میگیره هر آن چیزی مثل که بگذاریم یک ذره مثل شرایط میمونه بر ما سخت میگیره. خب بریم سراغ بعدی. حالا لوجیکال آپریتور هم میخوام دیتاهای منطقی، مثلا یک کنسول دات لاگ کنسول دات لاگ نام یک بزرگ نام بزرگ نام دو 8% دو نزدیک می باشه نام دو بزرگ است نام سه می باشه. هر دو تاش باید درست باشه وگرنه هیچ چیزی مثل مادر اتاقت پاک باشه و نشته کرده باشی وقت موبایل میگیره که یکیش کم باشه هیچ. خب حالا بر ما یک رفرش میزنیم که فالز میکشه که درست نیست. خب بریم سراغ بعدی. کنسول دات لاگ نام یک بزرگ است نام دو تا پیپ ای در واقع سلش است اما در اینجا پیپ گفته میشه. یعنی چی؟ یعنی اگر نام یک بزرگ است نام دو هر آن چیزی که باشه بر ما درست میکشه یعنی درو است یک در آخرش مکسی میکنه و یک رفرش هر آن چیزی اینا مثل دو مساوی کار میکنه برای ما و نالش کانسیلینگ یعنی نجات دهنده. حالا مثال کار میکنیم کنسول سراغ کنسول دات لاگ قوسای بزرگ ببخشین یک لید تعریف میکنیم وریبل نیم مساوی باشد با نل سیمیکولن و کنسول دات لاگ قوسای بزرگ و نیم باشه مساوی با دبل کوتیشن مثلا باشه با نام مهمان است و سیمیکولن. اگر رفرش بزنیم هر آن چیزی که در اینجا تعریف کنیم مرورگر در ما همون نشان میده. یعنی اگر نیم هیچ نبود مساوی هیچ ما نمیده مساوی ببخشید مساوی میگم مساویه جاوا اسکریپت میگه نظر برنامه به نام نشان بمونه. یعنی هر آن چیزی که در اینجا هم باشه در مرورگر ما نشان میده. جمع بندی. خب یک جمع بندی می داشته باشیم و خلاص میکنیم. روز یاد گرفتیم اپراتور چی است، چطور حساب کنیم، چطور مقایسه کنیم، چطور تصمیم بگیریم. و یک چیزی که یک نکته کوچک میخوایم براتون یادآوری کنم که جا هم مثال های کوتاه کار کنیم. شما مثلا منفی تقسیم دو تا سوالیه که در آخر است می توانید شما تمرین کنید و هر آن چیزی که یاد گرفتید در کامنت بنویسید. اگر ویدیو را دوست داشتی لایک یاد نره، سوال داشتی کامنت بگذار. اگر هم کدت کار نکرد نگران نباش، کد هیچ وقت اولش کار نمیکنه مثل کدهای موارد.